Hello everyone, we are in Dina Point. It's a beautiful place with amazing luxurious yachts, which you can see over there. درود دوستان، در داینا پوینت هستیم. همونطور که میبینید قایق‌های تفریحی اینجا پارک هستن که خب هر کدوم صاحبان خودشون دارن. زمانی که میخوان برای در واقع حالا اینجا بیان رستوران غذا بخورن یا در واقع استراحت بکنن و تفریح کنن بیان استفاده میکنن. Hey Megan, look at this puppy. این هاپوه رو نگاه کنین. ای جانم، با صاحبش نشسته روی سرفینگ بورد. تخته موج سواری. Cute.